سلام دوستای گلم، امیدوارم که عالی باشید. خب همونطور که میدونین ما توی شرایط جنگیم، یعنی تو شرایط جنگیم که در واقع کاملا وسط جنگیم. امشب یه خورده من شرایط روحی روانی خوبی نداشتم، نشستم اینو بافتم و گفتم یه ویدیو هم برای آموزشش بگیرم که شما هم ببینید. کاور گل آفتابگردون یا آویز گل آفتابگردون رو با هم دیگه ببافیم که میتونید به کیفتون، به بند کیفتون آویزون کنید. من از این آویز برای جای بالم لب استفاده کردم که دیگه مجبور نباشم که توی کیفم دنبال بین 1000 تا وسیله که دارم دنبال بالم لبم بگردم. همیشه دم دستم اینجوری از بند کیفم آویزونش میکنم، خیلی راحت و دم دستی اینجوری. بریم ما هم ببینیم که چیا لازم داریم برای بافت این کاور گل بابونمون. برای این کاور ما به 3 رنگ کاموا نیاز داریم. برای بدنه از رنگ سبز، برای گلبرگ‌ها از رنگ سفید و برای قسمت وسط گل از رنگ زرد استفاده میکنیم. برای بافتش از قلاب شماره 3 استفاده میکنم. قیچی لازم داریم و سوزن. بریم ما هم دیگه ببافیمش. یه چند تا نکته رو اینجا بگم که برای بافت بدنه با این کاور، یعنی بافت این قسمت پایینی کاور، دقیقاً مثل این کاور جای فندک هست. بنابراین من دیگه آموزشش نمیدم، ویدیوش رو اون بالا براتون لینکش رو میذارم. بدنه این کاور دقیقاً مثل این کاوره، پس اون ویدیو رو ببینید و طبق اون بدنش رو ببافید. میریم که کلاه گلش رو با هم دیگه ببافیم. کارمون رو با یه حلقه جادویی شروع میکنیم و 6 تا پایه کوتاه روی حلقه میبافیم. نخ آزاد حلقه رو میکشیم و حلقه رو جمع میکنیم. توی رج بعد هر پایه 2 تا پایه میبافیم، یعنی 6 تا افزایش انجام میدیم. انتهای این رج تعداد پایه هامون 12 تا باید باشه. توی رج بعد من میام یه پایه میبافم، توی پایه بعدی افزایش انجام میدم. این کار رو 6 بار تکرار میکنم و در انتهای رج ما 18 تا پایه خواهیم داشت. بافتمون رو با همین 18 تا پایه ادامه میدیم و 3 تا رج میبافیم. بعد از اینکه 2 رج بافتیم، رج آخرمون رو همونطور که میبینید هر پایه‌ای یه حلقه جلویی داره و یه حلقه پشتی. این رجمون رو روی این حلقه های پشتی میبافیم به صورت پایه های خوابیده. خب نخمون رو میچینیم و میکشیم بیرون. ادامه بافتمون رو ما میایم روی این حلقه های جلویی که از رج قبل مونده میبافیم و گلبرگ هامون رو روی این حلقه های جلویی میبافیم. روی این حلقه های جلویی بافتمون رو شروع میکنیم. 3 تا زنجیره میزنیم. روی حلقه کناریش 3 تا پایه بلند میبافیم یا پایه دوبل. توجه داشته باشید که ما 3 تا پایه دوبل رو همزمان روی یه پایه میبافیم. 3 تا زنجیره میزنیم و توی پایه کناریش یه پایه خوابیده میبافیم. خب این شد اولین گلبرگ ما. به همین ترتیب ما 6 تا گلبرگ میبافیم. گلبرگ آخرم با هم ببافیم. 3 تا زنجیره میزنیم توی پایه کناری. 3 تا پایه بلند میبافیم. 3 تا زنجیره میزنیم توی پایه آخر یه دونه پایه خوابیده میبافیم و قیچی میکنیم. یه بند این کاورمون بستگی به
قدی که شما میخواید داره. من چون میخواستم آویز کیف باشه 60 تا زنجیره زدم. حالا شما اگه میخواین بلندتر باشه تعداد زنجیره بیشتری بزنید، اگه میخواید کوتاه‌تر باشه تعداد زنجیره کمتری بزنید، ولی برای کیف من فکر میکنم همین 60 تا زنجیره کافی باشه. نحوه وصل کردنش هم و عبور دادنش از داخل این گلبرگ دقیقاً مثل کاور قارچیمون میمونه. ویدیوش رو اون بالا میذارم و نگاه کنید و مثل همون کاور رو وصل کنید. امیدوارم که شما هم این کاور رو ببافید و حالا چه برای فندک چه برای بالم لب یا هر چیز دیگه‌ای که دوست دارید دم دستتون باشه و مدام دارید ازش استفاده میکنید استفاده کنید. خیلی آویز قشنگی هم میشه روی کیفتون. امیدوارم که این کاور رو ببافید و ازش استفاده کنید. اگه بافتیدش حتما برام کامنت بذارید. اگه ایرادی داشتید حتما کامنت بذارید و بپرسید. اگه پیشنهادی داشتید حتما برام کامنت بذارید و برای آموزش های بیشتر کانال من رو سابسکرایب کنید. لایک هم که یادتون نره. امیدوارم که چه از درونمون چه توی این شرایط فعلی از بیرون به صلح برسیم و زندگی آرومی رو داشته باشیم. دوستتون دارم. فعلا.